مدتی پیش ویدیوهایی از شهبانو فرح در کنار شاهزاده و هنگام گرفتن هدایای مردم منتشر شد. تصاویری که نشان میداد ایشان به سختی قدم برمی‌دارند یا حتی از جاشون نمیتونن بلند شن. و همین باعث شد که موجی از خبرها درباره بیماریشون منتشر شد. وقتی این ویدیوها از شهبانو فرح پخش شد، همه نگران شدند. آیا واقعاً حال شهبانوی ایران زمین خوب نیست؟ مدتی پیش اخباری منتشر شد مبنی بر اینکه شهبانو به دلیل واکنش رادیویی دچار مشکل جسمی شده و حتی مدتی توی بیمارستان تحت مراقبت بوده. بعد از اون شایعاتی درباره ابتلای ایشان به بیماری‌هایی مثل پارکینسون یا آلزایمر توی فضای مجازی پخش شد. خبرهایی که موجب نگرانی خیلی از علاقمندان به خاندان پهلوی و مخصوصاً دوستداران شهبانو شد. اما شهبانوی ایران زمین با حضور در مراسم سالگرد درگذشت پادشاه به تمام این سخنان پایان داد و نشان داد که این زمزمه‌ها چیزی جز ساخته و پرداخته مخالفان نبوده. در آن مراسم شهبانو با ظاهری آراسته، قامتی استوار و وقاری همیشگی برای ادای احترام به آرامگاه جهان سادات و انور سادات حاضر شد. کسانی که در سخت‌ترین روزهای زندگی پادشاه و شهبانو همچون خواهر و برادر در کنارشون بودند و حتی بعد از درگذشت شاه نیز همراه و پشتیبان خانواده پهلوی موندند. بعد از این دیدار ایشان با همان مهربانی و روحیه گرم همیشگی در مراسمی که با همکاری خاندان پهلوی و همراهی گسترده مردم وطن دوست و پادشاهی خواه برگزار شده بود شرکت کردند. جمع زیادی از ایرانیان در این مراسم حضور داشتند و تعداد بسیاری هم از داخل کشور این رویداد با شکوه را دنبال کردند. همه ما آرزو می‌کنیم روزی شهبانو فرح، شاهزاده رضا و تمام اعضای خاندان پهلوی به میهن بازگردند و شهبانو مثل گذشته به دیدار مردم توی شهرها و روستاها برن. شهبانو در کتاب خاطراتش به اسم کهندیارا بخش‌هایی از سفرهاش رو به نقاط دورافتاده کشور روایت کرده. سفرهایی که نشون میداد که شانه به شانه پادشاه برای خدمت به مردم تلاش میکرد. ایشون نوشتن که دیدارها، جلسات و بازدیدها گاهی از صبح تا شب ادامه داشت و علاوه بر اون باید گوش شنوای مردم هم می بود. در بعضی از روزها آنچنان خسته می شد که تنها با چند دقیقه استراحت و بالا گرفتن پاهاش می تونست نیرو بگیره. همین تجربه ها باعث می شد که درد و رنج زنان روستایی رو بهتر درک کنه. زنایی که برای تهیه آب کیلومترها پیاده می رفتن. شهبانو از پیشامدهای غیرمنتظره این سفرها لذت می برد، چرا که اونو با ایران واقعی روبرو می کرد. توی یکی از این سفرها در مسیر بابل با زنی برخورد کرد که بار سنگینی رو حمل می کرد. شهبانو ازش دعوت کرد که همراهش بیاد. زن ایشونو نشناخت و گفتگوی ساده و صمیمی بین اون دو نفر شکل گرفت. زن از دشواری‌های زندگیش بدون هیچ شکایتی سخن گفت و شهبانو بعدها برای تهیه خانه‌ای اونو یاری کرد. توی خاطره دیگه شون میگن در شهر دسفول وارد یه شیرینی فروشی کوچیک شد. صاحب مغازه زنی بود که پیشتر کارگر گرمابه بود و از ناامنی‌های آخر دوره قاجار به خوبی خبر داشت. او با سپاس از امنیت اون روزگار میگفت که هیچ وقت مزاحمتی توی مسیر کاریش پیش نیامده. کمی بعد گروهبانی که در طبقه بالا زندگی میکرد وارد شد و شهبانو رو شناخت. این آشنایی باعث شد که به خونه کوچیک اون برن و مهمون خانواده‌اش بشن. اونا اهل آذربایجان بودن و آرزوی بازگشت به دیارشون رو داشتن. خواسته‌ای که شهبانو اون رو هم برآورده کرد. در سفر دیگه‌شون به رشت با باز شدن یک در خبر حضور او دهان به دهان توی روستا پیچید و مردم برای بیان مشکلاتشون جمع شدن. بعضی‌ها نامه‌هایی نوشتن و بهش دادن.
جوانی برای ترک اعتیاد به کمکش نیاز داشت و زنی از خشونت همسرش گلایه میکرد. شهبانو همیشه دوست داشت توی این دیدارها لباس محلی بپوشه، اما از تفسیرهای نادرست احتمالی پرهیز میکرد. امروز که به اون روزها نگاه میکنه، معتقده که این کار میتونست نشانه ای از همسرنوشتی او با زنان ایران باشه. در تبعید هر روز نشانه های کوچکی رو به یاد می آورد که اونو یاد وطنش مینداخت. صدای بال کبوترها توی حیاط خونه، بوی یاس بنفش و پیچ امین و دوله یا حتی لقمه نان و پنیر. روزی موقع خوردن آجیلی که پادشاه هم دوست داشت، طعم ذراتی شبیه ماسه رو حس کرد و لحظه ای چنین پنداشت که دندون شکسته، اما بعد با خود گفت شاید این اندکی خاک ایران باشد و اشک شوق در چشمانش حلقه زد. با آرزوی تندرستی برای مادر ایران زن. دوستان عزیز، اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایکش کنید تا بیشتر دیده بشه و اگه هم تا الان عضو کانال ما نشدین از پایین همین ویدیو سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا از جدیدترین ویدیوهای ما با خبر شید.